فلسفه دوم شي ازنی من انسان بعض اوقات گناه هم نمونه، انسان بعض اوقات معصیت هم نمونه، انسان بعض اوقات یگو کار غلط هم نکده، بعضا میگنه برشی مشکلات مایا، بعضا میگنه برشی بلاها کس نازل مشه. اینجی بنابر روایات ایمگه و به قول علامه طباطبایی رحمت الله علیه که قبلا هم شاید گفته باشم سلسله موی دوست حلقه دام بلاست، هر کی در این حلقه نیست فارغ از این ماجرا است. پروردگار عالم میخواهد تو را رشد بده از زنی من، تو را بال ببره زنی من، تو را مقام تو میخواهد بال ببره. مقام انسان کی بال موره نه از رای آسایش ها بال موره. مقام انسان کی بال موره نه از رای ازی که انسان بره دمنی سویمینگ پول تمام روز غسل کنه، تمام روز کسته عیاشیا کسته کنه. مقام معنوی رو درو مگم، مقام دنیوی نمگم درو. مقام معنوی، مقام دنیوی ممکنه انسان ها بره در آسایش های خلق برسه. در مقام معنوی که اصلی مقام مو شما برای ازو پیدا شدیم، برای ازنا پروردگار عالم مورد مصیبت ها مبتلا مون. گفتم حضرت یوسف باید در مشکلات مبتلا کنه، دمنی زندان باید مشکلات را باید بین کرنه. حضرت ایوب علیه السلام مشکلات را باید بین کرنه، ناجوریا را باید بین کرنه. رسول خدا را ساحر و جادوگر برای سرش کشته میندازه، باید رو تحمل کنه. امام حسن علیه السلام باید مشکلات را بین کرنه. حضرت زهرا سلام الله علیها باید از خاطر ازی که مقام شی بالاتر بوره باید مشکلات را باید بین کرنه. امام حسین علیه السلام باید او قراردادی که در ابتدای خلقت کد پروردگار بسته بود، او عهدی که پیمان که کده بود که ما در سرزمین کربلا در ایدر خاک و خون باید کشیده شونم، او باید را قبول کنه زانی من که اگر در او مقام رسیدن اینا. ما شما ما میترستیم، ما شما با بنابر آقای طباطبایی که ایرمگه سلسله موی دوست حلقه دام بلاست، یک مابین عاشق و معشوق که میخواه رابطه برقرار شونه، اونجی سلسله موی دوست حلقه دام بلاست. بلا تو رو ده حلقه مونه تو رو باید بیگره تو رو. ما دخالم در خدمت شما شاید اینجی گفتم یا گویا گفتم وقتی ما زیارت اشرار میخوانیم مو از این نگاه باید بخوانیم زیارت اشرار. اللهم اجعل محیا محیا محمد و آل محمد و ممات ممات محمد و آل محمد. خدای زندگی از مرا زندگی محمد قرار بدی، موت از مرا موت محمد و آل محمد قرار بدی. معنیش چی است از من؟ معنیش اینه که ما شما در مشکلات مبتلا میشیم. ما شما زندگی از نرگر خواستیم، موت از نرگر خواستیم. موت از نه آسان نبوده، زندگی از نه آسان نبوده. زندگی از نه ای بوده که در سر یک دسترخوان درو برای افطاری شیشتن درو ساده غذا درو مخه درو دستک میده. فقیر مایه حضرت زهرا نان خو میده، حضرت امام علی نان خو میده، امام حسن نان خو میده، امام حسین نان خو میده. باید کسی کد آو کسی افطار کنه. امام علی علیه السلام باید در پورا زندگی خو کدی نان جو کسی باید زندگی کنه که مولا مگه تو چرا کد نان جو زندگی مونی درو نان جو مخری درو. مگه ما خلیفه مسلمین هستم، ما زندگی از ما اوتر زندگی باید باشه که در او کنجی کونه از خلافت سرزمین از ما یگو کس نباشه که از ما از او خوبتر نان کسته بخورم. نان جو سخت میشه او میندازه امام علی علیه السلام مخره. این زندگی رو ما شما میتونیم اگر مقام های بلند را کسته ما میخواهیم بخواهیم، ما باید برای بعضی از مشکلات خود رو آماده کنیم. باید بعضی از مشکلات ما خود رو آماده کنیم، مصیبت ها باید آماده کنیم. اگر ما این دید را و این عینک را نسبت به مشکلات زندگی خو ما پیدا کردم، این دایرکشن را و این نگاه را ما پیدا کردم، سروران عزیز عزاداران ابا عبدالله علیه السلام، ما زندگی ما موشه آرامش پیدا موشه. نسبت به خدا ما بدگمان نموشم، نسبت به خدا ما به اعتماد تی کس اظهارش نمونم، مظاهرش نمونم، بلکه ما خدا رو اعتماد ما بیشتر موشه که خدا درو میخواه کس مرا ببره به طرف کمال.